رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز خود را از آیت 14 آغاز کردیم. سوره مبارکه بقره. و ایذا واو باریک همزه هم ذال هم باریک بدون هوا. و ایذا و الفی که بعد از حرف ذال آمده متوجه باشین که پر نشوه و ایذا نشوه و ایذا و اینقدر باریک هم نشه که و ایذا و قدر هم نه و ایذا اینقدر هم نه. وسط خیر الامور اوسطها. و ایذا لقوا الذین، اینجا نبرس لام فتحه داره، قاف پیش ربطش میتیم بلام به خاطر که لام شمسیست اینجا. خود اگر از او باب بگیریم و اگر مشدد هم بگیریم باز همو گپ است، مجبور هستیم که لام را مشدد نطق بکنیم بدون قطع صدا. میگم که و اذا لقوا الذین، به خاطر که فعل عزیز لقیا لقو است، نمیگیم که لقو. اگر گفتیم لقو باز میگیم و اذا لقل. و اذا لقوا الذین، یعنی نبر و فشار را بالای لام میاریم نه بالای قاف. لقول نمیگیم، میگیم لقوا الذین. چطور؟ احسنتم. الذین لذی یا ساکن ما قبلش اسرا مد طبیعی، نه مد بدل حکم مد طبیعی را میگرد در روایت حفص. آمنو مد طبیعی، الفی که بعد از واو آمده است دلالت به این میکنه که ای واو جماعت است. در جایی که پیش روی واو الف بود واو چی است؟ جماعت. و اگر الف نبود باز واو اصلی کلمه است واو جماعت. واو جماعت چی معنی؟ یعنی آمنو، یعنی سه از سه به بالا، این جماعت میگه در عربی. قالو قا مد طبیعی و پر میشه بعد از الف قاف. قالو مد واو ساکن ما قبلش ضمه، او طرفش همزه آمده، مجردی که بعد از حروف مد همزه و سکون بیای مد از طبیعتش خارج میشه. این مد جایز منفصل 4 رکعت کش میکنیم. قالو مد بدل حکم مد طبیعی میگه در روایت حفص. من میمکت نون رد میتیم، نون 2 حرکت غنه واجب میشه. آمن نه، الفی که بعد از نون آمده باید باریک نون شود. و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا. و اذا مد طبیعی باز هم 2 حرکت. خلو نمیگیم اینجا، هم نبر را باید مراعات کنیم. چی میگیم؟ خلو. خاپر لام باریک و طبعا واو ساکن ما قبلش فتحه لین است و واو جماعت است. و اذا خالو لین به نرمی نطق میشه. و الى مد طبیعی و ایایی که رسم شده است ای در قرائات هم مستقیم، هیچ قاری ایلی نمیگه. فهمیده شد؟ از جمله الى من بعد و حتی و قل علا، این چند کلمه است که لدا زکا و الى من بعد و حتی و قل علا، الى کل از یا مستثناس از این مالا. حتی در روایت حمزه و کسایی ولو که رسم شده ای. گفتیم که رسم عثمانی اونما اختصاصات خود را داره، ما نمیتونیم که قرآن کریم را به دل خود به خط قیاسی ما نوشته بکنیم. قرآن کریم به اونمو خط اولی، چنانچه که از ابن مالک سوال کرده شد، امام مالک عفوا، امام اهل مدینه گفت اترى یا امام ان یکتب القرآن على ما استحدثه الناس، آیا اجازه میتی که فتوا میتی که مردم به خطی که اختلاع کردین نوشتن؟ گفت لا ارى ان یکتب على کتبه الاولى، باید بمو نوشتار اولی نوشته شد قرآن کریم. الى شیء مد طبیعی و شین بله. طی طا را پر نطق میکنم، طی نشه که هوا داشته باشه. طاز حروف شدت هست، استعلا اطباق قوی ترین حرف است. در بین حروف قوی ترین حرف کدام حرف است؟ شیء. طی نگوی. چی؟ طی شنیدین؟ طا طون طی اط. این حرف طاز. شیء طی یا ساکن ما قبلش کسره مد طبیعی. نهم و طبعا حرکت میم ربط میتیم
میم ساکن بعد از قاف آمده، در اینجا چی میشه؟ اظهار شفوی. قا مد طبیعی، لو این، اینجا مد جایز منفصل 4 رکعت کش میکنیم. ما متوجه باشیم که صدا به دماغ انتقال نکنه که بگیم که قالو، غلط است. قالو بینی منوال سر طور مدود تمرین میکنیم که صدا از بینی خارج نشوه. قالو لو. این اینجا همزه را رد میتیم که نون شد داره. این 2 حرکت غنه که پوره شد بعد از انتقال میکنیم به مدی که بعد از آمد است و باریک. این نا نشوه. این چطور؟ معکم اینجا هم نبر است. معکم نمیگیم، چی میگیم؟ معکم. فشار را سر میم میاریم. معکم میم ساکن بعد از همزه در اظهار شفوی. اینما باز هم 2 حرکت غنه واجب شد و بعد از او میم فتحه داره، الف ساکن مد است. اینما نحنو. اینجا نون و ها و نون باریک است. 99% قاره میگه نحنو کلش باریک هستند. نحنو مسته. اینجا ببینید مثل مستقیم، مسته باریک، بین سین تا مسافه باید کم شود. مستهزئو همزه را شدت و شدت نوت میکنیم و او طرفش واو نون که استاد شده مد عارض للسکون میشه. و اذا خلوا الى شیاطینهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله اینجا همزه باریک، لام لفظ جلال است، پر می شود و الفی که بعد از لام او هم پر می شود، ولیکن هایی که است و پس باریک می شود در لام لفظه. الله فقط لام و الف را پر می کنیم، پس ها را باریک می کنیم. الله یستهزئ. اینجا هم متوجه باشیم که هیچ حرف را در این کلمه پر نداریم. یستهزئ بهم. اینجا که همزه را میبینیم بالای یا رسم شدن، به شکل یا رسم شده از همزه، به خاطر که بعض قرآن داریم همراه مثل امام حمزه یستهزی اگه استاد شدیم یا را همزه را به چی تبدیل میکنه؟ گفتیم قرآن قسم رسم شده است که احتمال قرائت 7 را داره، اما در روایت حفظ ما حق نداریم که یستهزی بگویم. یستهزی اگه استاد شدیم. یستهزی بهم. بیم نشه، ها را وصفها ابن جزری میگه بیم نگویم، چی گویم؟ بهم. میم ساکن بعد از واو آمده، اینجا بسیار متوجه باشیم که بهم و یمد نشود. بهم و زود میگذاریم. و یمدو میم را که دال رات میتیم باریک شد داره دال. و یمدو دوهم و یمدهم نشه دهم. و یمدهم دوهم نشه و او را نیم میکنیم. و یمدوهم نه و یمدهم و یمدوهم نه و یمدوهم. بعد از اون میم ساکن است، فا آمده است. و یمدوهم اظهار شفوی. واحذر لدى واو وفا ان تختفی. فی مد طبیعی. طا اینجا حرف طا هم پر از غینم. طا از غین که قوی تر است، به خاطر که صفت چی داره؟ اطباق. در غین از حروف استعلا است، طا از حروف استعلا است. دقیق صحیح از پر اردوش میشه، ولیکن طا پرتر است، یک صفت قوی دیگه است. فی طا یه، پس یا و الف باریک میکنیم. یه طا یه و غین را صدا قطع نمیکنیم که طا. چطور؟ طا یه نهم نگم نشود. نهم میم ساکن بعد از یا آمد است، اظهار شفوی. یعمهون مد عارض للسکون. الله یستهزئ بهم و یمدهم فی طغیانهم یعمهون. الله یستهزئ بهم و یمدهم فی طغیانهم یعمهون.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون صدق الله العظيم. ورتل القرآن